سلام. تو این بخش میخوایم با انواع سبک‌های فرزندپروری آشنا بشیم. ما برای فرزندپروری 3 تا سبک اصلی داریم. سبک فرزندپروری سهلگیرانه، یعنی من والد اونقدر آسون میگیرم به بچم، اونقدر کودکم رو رها میکنم، برام اهمیتی نداره چی میخوره، چی میپوشه، چطوری تربیت میشه، چجوری داره رشد میکنه، فقط سعی میکنم یه سری مایحتاج اولیه رو براش فراهم بکنم. قانونگذاری خیلی انجام نمیدم به عنوان پدر و مادر. خیلی جاها وقتی نیازه که ترمز بچه‌مو بکشم این کار انجام نمیدم. توی مهارت‌های ارتباطیش کار نمی‌کنم و کلاً سهلگیر و رها کننده هستم به عنوان پدر و مادر. سبک دومی که میخوام بهش بپردازم دقیقاً نقطه مقابل فرزندپروری سهلگیرانه است، یعنی فرزندپروری سختگیرانه. والدین سختگیر معمولاً والدینی هستن که خیلی چارچوب میذارن، خیلی قاعده و قانون دارن، خیلی کمالگرایانه رفتار میکنن، خیلی جا سعی میکنن تک تک رفتارهای کودک رو کنترل بکنن، تک تک انتخابهاش رو تحت نظر داشته باشن، تک تک رفتارهاش رو بیان مثلا دونه دونه برای خودشون انتخاب بکنن و بعد به کودکشون تحمیل بکنن. ما اینجا میگیم سختگیری خیلی زیادی داره اتفاق میفته و این سختگیری خیلی زیاد باعث میشه که کودک اونقدر قالب بندی و چارچوب دور و بر خودش داشته باشه که حتی یه لحظه هم احساس آرامش نمیکنه. معمولا تو سبک سختگیرانه پدر مادرها حتی دوستای بچه‌هاشون رو خودشون انتخاب میکنن، حتی به زمین خوردن بچه واکنش‌های خیلی شدید نشون میدن. برعکسش تو سبک فرزندپروری سهلگیرانه ما میبینیم که کودک زمین میخوره، گریه میکنه، آسیب میبینه. خیلی پدر مادر واسه خودشون مثلا نشستن روزنامه میخونن، به کارهای خودشون میرسن، خیلی واکنش‌های احساسی و عاطفی به بچه‌هاشون نشون نمیدن. در سختگیرانه برعکسشه، بیش از حد واکنش نشون میدن. پس با 2 سر طیف آشنا شدیم. یه سرش خیلی سختگیری بیش از حد، یه سرش هم که آسانگیری و رها کنندگیه. حالا این حد وسطی هم آیا داره؟ بله، حد وسطش میشه فرزندپروری مقتدرانه. در فرزندپروری مقتدرانه داستان با هر دوتای اونایی که گفتم فرق میکنه. اینجا پدر و مادر به اندازه واکنش نشون میدن، پدر و مادر به اندازه برای کودکشون زمان میذارن، گاهی وقتا به استقلال کودک اهمیت میدن، گاهی وقتا هم میرن و میدونن که اینجا کودک نیاز به استقلال نداره، نیاز به حمایت داره، میرن حمایتش میکنن. یه وقتایی بچهشون نیاز به راهنمایی داره، یه وقتایی توی انتخاب دوست، توی انتخاب لباسش، توی انتخاب غذایی که میخواد بخوره، در احساسی که داره کنارش هستن، حمایتش میکنن. و نکات خیلی زیادی توی فرزندپروری مقتدرانه وجود داره که در ادامه بهش میپردازیم. اولین نکته‌ای که باید حواسمون بهش باشه اینه که وقتی من به عنوان مادر یا پدر میخوام سبک فرزندپروری مقتدرانه رو انتخاب بکنم، شما عزیزانی که دارین این ویدیو رو میبینید و مطمئناً دلتون میخواد که این سبک فرزندپروری رو هم بیشتر بشناسین، هم دوست دارین که در زندگیتون اجرا بکنید، گام به گام باید با من همراه باشید. پس اولین نکته اینه که من خودم رو به عنوان یک پدر یا مادر مقتدر بپذیرم و به فرزندم این پذیرش رو بدم. یعنی بچه من باید بفهمه رئیس کیه، اما نه با زور، نه با اجبار، با اقتدار. و این اقتدار زمانی به دست میاد، زمانی به محیط بیرون منتقل میشه که اول در درون من مادر یا من پدر شکل گرفته باشه. با صبوری، با آرامش و با عشقی که به کودکم میدم میتونم جایگاه خودم رو به عنوان پدر و مادر مقتدر، به عنوان والدین مقتدر توی ذهن کودکم جا بندازم. پس اولین نکته ایجاد عشق، احترام و اطمینان متقابل هستش که من مادر و من پدر باید برای کودکم داشته باشیم. باید مراقب باشیم برای کودک هر چیزی رو کم کم باید جا بندازیم. یعنی اگر من میخوام یه والد مقتدر باشم، اگر قرار کودکم به ارزش‌های من احترام بذاره، اگر قرار کودک من قانون‌هایی که من بهش آموزش میدم رو بپذیره، اگر قرار مهارت‌های زندگی رو بهش آموزش بدم، نیاز به صبوری دارم، نیاز به پلکانی جلو رفتن داریم. مثل یه برجی که ما ازش میخوایم بالا بریم، یا مثل یه ساختمون خیلی بلند که آسانسوری براش وجود نداره.
دوستان عزیز دقت بکنید، برای فرزند پروری هم هیچ آسانسور و هیچ راه میانبری متاسفانه یا خوشبختانه وجود نداره. ما نیاز داریم که صبور باشیم، نیاز داریم پله پله بالا بریم. و توی بحث فرزند پروری مقتدرانه این امر بسیار بسیار مهمه، چون وقتی ما حرف از ارزش ها میزنیم، حرف از مهارت ها میزنیم، یه چیز زیرساختی و ریشه‌ایه، چیزی نیستش که کودک من بتونه آنی اونو یاد بگیره. مثلا فرفره درست کردن خیلی ساده ممکنه باشه برای من مادر و من پدر، ولی وقتی میخوام به بچم یاد بدم نیاز به نیم ساعت 1 ساعت زمان دارم. یا بازی کردن با یه بادکنک، بچه‌ای که تا حالا بادکنک ندیده وقتی می‌خوایم باش بادکنک بازی کنیم یا یه مکعب روبیک بدیم دستش که باش بازی کنه، شاید چند دقیقه زمان نیاز داشته باشه اونو یاد بگیره یا نهایتاً چند ساعت. اما وقتی حرف از ارزش‌ها و حرف از مهارت‌های زندگی میزنیم، داستان با یه بازی ساده خیلی فرق میکنه. نیاز داریم که اون خوراک رو آروم آروم به کودکمون بدیم، نیاز داریم که ذهنیت کودکمون رو پرورش بدیم. پرورش ذهن، پرورش ذهنیت کودک مثل پرورش عضله میمونه. وقتی ما میریم توی باشگاه ثبت نام میکنیم، انتظار نداریم روز اول همه حرکاتهای ورزشی رو خیلی عالی انجام بدیم. مثلا یه ورزش رزمی کلی زمان میبره تا کودک من بتونه مثلا توی ورزش کاراته از کمربند سفید به کمربند مشکی برسه.